سلام دوستای عزیز و گرامی، باز خوش آمده به یکی از ویدیوهای دیگه درسی ما و شما بیننده کانال MK میدیا 245 می باشید. میرزا ابراهیمی هستم با یکی از ویدیوهای دیگه آموزشی دوباره به خدمت شما عزیزان قرار دارم. به ادامه درس های قبلی ادامه میتیم انشالله که حتما چینل ما رو سابسکرایب بکنید، لایک بکنید و نظریات خود حتما در قسمت کامنت همراه شریک بسازین تا مشکلات اتوکد ما و مشکلات باقی پروگرام هایی که در چینل خود نشر میکنیم شما کاملا آگاهی پیدا بکنید و مشکلات ما کم شود با امید یک افغانستان آباد. بس میم در این قسمت در ویدیوی قبلی ما و شما روی دو تا آپشنی که خیلی زیاد مهم بودن صحبت کردیم. یکی گرید موج بود و دیگه همچنان عبارت از اسنپ موج. امروز میم بالای پولار اورتو موج صحبت میکنیم. بالای اورتو موج که تقریبا کل کار یک پروژه از طریق اورتو موج میشه که ما و شما باید بفهمیم که اورتو موج برای ما چیکار میکنه. وقتی شما در جریان کار پروژه لاین میگیرین، یک لاین ترسیم میکنین. در این قسمت وقتی شما یک لاین ترسیم میکنین ببینین فرض میکنین این لاین شما افق است یک ذره میخواین کاملا افق یک لاین ترسیم میکنین به شکل افقی. مگم شاید از پیش دان یک ذره مشکل باشه، شاید نشه صحیح که لاین افقی ترسیم میکنین. پس بیاین از قسمت اورتو موج فعال بسازین، یا بالا از کلیک بکنین یا از کیبورد F8 فشار بدین. ببینین که رنگش آبی شد، یعنی که فعال شد. حالا اگر شما در این قسمت هم کلیک بکنین، در این قسمت هم کلیک بکنین، خط شما اونمو مسیر افقی خدا اعلان میکنه. کاملا افق، یا کاملا افق براتون ترسیم میشه یا کاملا عمود براتون ترسیم میشه. شما میگین یک عمود میسازین و من در این طرف هم عمود میسازین. ببینید که در ساختن یک پلان از چه رقم استفاده کنه میتونیم با شما. مثلا ما میگم الانتر لاین، میایم یک تعمیر جور میکنیم. میگیم یک اتاق ما جور میکنیم که طولش 5 متر باشه، 5 انتر. عرض اتاق خود میگیم که 4 متر باشه، 4 انتر. با طرف بالا میریم دوباره میگیم 5 انتر. این طرف میم دوباره میگیم که 4 انتر، دیگه انتر. ببینید که لاینایی که به شکل افقی است کاملا عمودی، ببخشید عمودی است کاملا عمودی، و لاینایی که به شکل افقی می باشه کاملا براتون افقی است که هیچ مشکل نمی داشته باشه. دوباره من میگم که انتر لاین. ببینید این بار من اورتو موج غیر فعال میسازم. از کیبورد F8 فشار بدین، اورتو موج میبینید که رنگش به رنگ سفید شد. در این قسمت کلیک میکنین، من ببینید اینجا عمود به شکل مایل هم میشه که ترسیم بکنیم. یعنی اگر اورتو موج غیر فعال باشه ما میتونیم به علاوه افق و عمود یک خط به یک زاویه دلخواه هم ترسیم بکنیم. یک خط میتونیم که یک زاویه دلخواه هم ترسیم بکنیم. وقتی که اورتو موج فعال میکنین به هیچ صورت تحت زاویه خط ترسیم کردن نمیتونیم. صرف یا عمود ترسیم کردن میتونیم، یا صرفا عمود ترسیم میتونیم، یا صرفا افقی ترسیم کردن میتونیم. که با کار یک پروژه قسمی که ما براتون در این قسمت مثال دادم کاملا از این استفاده میکنیم که زیاد کاربرد داره. خب میم بالای بدتر از عبارت پولار ترکینگ می باشه. پولار ترکینگ چطور ما میتونیم توسط پولار ترکینگ یک کار یک پروژه را استفاده کنیم از این. میم در این قسمت میگیم سی انتر سرکل، یک دایره ترسیم میکنیم به این شکل. درست است؟ میگیم ال انتر لاین، میم از مرکز یک لاین ترسیم میکنیم. میگیم عبارت از شعاع دایره ما میباشه. میخوایم که نمی دایره خود از نمی دایره خود یک زینه دورانی بسازیم.
یا میخوایم که اینمی دایره خود با چندین با 30 درجه تقسیم بکنیم، 360 درجه رو میخوایم در 30 درجه تقسیمش بسازیم، چطور تقسیمات کدام میتونیم ما شما. اگر بیایم یک لاین بگیریم میگیم در این قسمت اینمی با سطح افق میگیم اینمی 30 درجه، ببینید این 30 درجه شد، دوباره میگیم 60 درجه، دوباره میگیم 90 درجه یا به این ترتیب. ببینید ما چطور کنیم که اونمو درجه رو بر ما شما نشان بده. بیاین پولار ترکینگ فعال بسازیم، در این قسمت کلیک بکنین بالای تیرگش، ببینین 90 درجه داریم، 45 درجه می داشته باشیم، 30 درجه، 23 درجه، 18 درجه، 15 درجه، 10 و همچنین 5 درجه. بین از قسمت 30 رو انتخاب میکنیم، یعنی 30 60 90 120 به همه ترتیب بر ما نشان بده. حالا من میگم که از قسمت میگم XL انتر، درست است؟ XL انتر در این قسمت هم کلیک میکنیم، XL انتر نمیکنیم، میگم L انتر لاین. بیم در این قسمت تا سطح زاویه صفری قرار داریم ما و شما. بین همین طرف دوران میتیم ماوس خود ببینین که در 30 درجه وقتی میرسیم توسط یک خط سبز نقطه چین بر ما نشان میده، میگیم این مرز 30 درجه است. درست شد؟ میگیم این 30 درجه، دوباره میگیم L انتر لاین، میم از قسمت میم 30 درجه و در این قسمت ببین 60 درجه توسط یک خط زرد بر ما شما نشان میده، ببخشید توسط یک خط سبز رنگ بر ما شما نشان میده که اینمی عبارت از 60 درجه باز یک 30 درجه باز یک 30 درجه. درست است؟ یا بین از این قسمت لاین اینمی لاین میگیریم، میگیم که اینه 30 درجه برای من نشان میده، اینه دیگه 30 درجه. درست است؟ اینه دیگه 30 درجه، اینه دیگه 30 درجه، 30 درجه برای ما شما نشان داده میره. درست است؟ که میشه از این زینه های دورانی که بعدا در پروژه بردن کار میکنیم، خیلی زیاد کار میکنیم که میتونید از این استفاده خیلی خوب داشته باشیم. تنها ایتونه 30 درجه، ببینید مختلف درجه است، شما هر کدام از یا رو بگیرید میشه 5 درجه هم میشه. یا میخواین که یک زاویه دلخواه از پیش خود بسازین، بین ترکینگ سیتینگ کلیک میکنین، از این قسمت هم میشه که زاویه را انتخاب بکنیم ما و شما. یکی ادیشنال انگلز، میخوای یک زاویه از پیش خود ما بتیم، مثلا زاویه میگیم 13.5 درجه. درست است؟ 13.5 درجه. بین از میگیم اوکی کلیک میکنیم، بین بالا از کلیک میکنیم، ببینید که زاویه 14 درجه که یا 13.5 یا اونمو 14 درجه شده دیگه. 13 با سیستم اشاریش یک ذره مشکل می داشته باشه که میشه 13 درجه گرفته برای ما. ببینید 14 گرفته. میگیم که این انتخاب میکنیم دیلیت، میم بالا از کلیک میکنیم، در این قسمت بگیم 13.7. درست است؟ 13.7 کلیک میکنیم در این قسمت، بین ببینید که 13.7 هم باز 14 میشه دیگه، زیاد بالای اشاری کار نمیکنه دیگه، یگان اشاری استاندارد باشه براتون کار میکنه. این رو دلیت میکنیم در این قسمت، میم در این قسمت میگیم که 12. درست است؟ میگیم که نیو کلیک بکنید در این قسمت میگیم 12.5. درست است؟ این رو اوکی کلیک کردیم. پس بین در این قسمت ما شما میبینیم که 12.5 ببینید که 13 شده براتون. درست است؟ بس سیستم اشاری یعنی میگه من کار نمیکنم، باید یک عدد پوره باشه همیشه. درست است؟ پس شما همیشه هم یک عدد پوره میتین برش و از قسمت میتونید که رو تنظیم بکنید. نخواستین دوباره من کلیک از قسمت میگن دیلیت. هر اونمو قدر درجه که با این قسمت شما دوران میکنین دیده و تنظیمات شکده میتونید. درست است؟
و آپشن بعدی ما و شما در این قسمت برای ایزو درافت می باشه که به این شکل ایزو درافت یعنی ایزومتریک گرید که زیاد استفاده نمی کنیم ما. ایزومتریک دیگه ایزو تاپ است، همچنان به این قسمت، همچنان به این شکل و همچنان به این شکل. نخواستیم به این میگیم کلیک نمی کنیم. درست است؟ خب آپشن بعدی ما و شما در این قسمت عبارت از آبجکت اسنپ می باشه که کاربرد خیلی زیاد داره که تقریبا کل کار اوتکد بالا از این میشه. این انشاءالله در ویدیوی بعدی براتون ریکارد میکنیم. تا ویدیوی بعدی خداوند نگهدارتان. حتما سابسکرایب بکنین، لایک بکنین و کامنت از یادتان نره.